عن داود الابزاری قال سمعت موسى بن جعفر عليهما السلام يقول والعجب كل العجب للمحتمین من الطعام و الشراب. احتماء یعنی پرهیز. فرماید عجب و کل عجب از کسانی است که از طعام و شراب احتماء میکنند، قند نمیخورند، شیرینی نمیخورند، نون نمیخورند، برنج نمیخورند، چربی نمیخورند. چرا؟ مخافت الداء ان ینزل یا انزل، میترسن که دچار بیماری بشن، بیماری بر اونها نازل بشه. این پرهیز رو اینجا میکنن، اما کیفه لا یحتمون من الذنوب مخافت النار. چطور از گناه پرهیز نمی کنن از ترس آتش دوزخ؟ از گناه چرا پرهیز نمی کنن؟ کیف لا یحتمون من الذنوب مخافت النار اذا اشتعلت فی ابدانهم. شما از ترس این که فلان بیماری در جسمت وارد بشه از آب و از غذا و از مشتهیات معمولی حلال نفسانی پرهیز میکنی، اما از اون آتشی که در همین جسم خواهد افتاد که اینجا دارد فی ابدانهم، نداره علا ابدانهم، درونی است این آتش، التي تطلع علی الافئده. از این آتش چطور پرهیز نمیکنه؟ در من تعجب میکنم من از کسی که یک چنین حالتی رو داره.